و گسترش فرهنگ اسلامی افتخارات بزرگ به جا گذاشته است که یاد تمام فرهیختگان و علمای کس بزرگی و شهامت پخته ها خام تو بود، تا که جان و تن فدای دین و میهن کرده ای، لرزه در کاخ دل بیگانه ها نام تو بود. ملاقات شروع شدن گفتن که در کرملین ملاقات نقل شد با سفارش گرباچوف. چند نفر سفارش دادن که اون چی که اونها درخواست دارن بشنوید و اون چی که ما پیشنهاد میکنیم بشنوید باید قرار میاد. من اگر دعوتم میکردن اونا میکردن از روی مسئولیت همراهی میکردم در همه ملاقات یادت همراهشان بودم. برای راهنمایی دکتر عبدالله اون زمان یعنی که سخنگو یکم نفری بود که آدم زیایی و دانشمند بود در افغانستان، از سیاست جهانی آگاهی داشت و چند زبان هم میدونست، زبان‌های اروپایی و عربی و چند زبان هم میدونست آزاد. واقعا همراهشان بودم. بعد داخل ملاقات شروع شدن. اون موضوع بود خروج بیرون کشیدن اردوی شوروی از افغانستان و حل موضوعی، یعنی که ما با مقاومت نمیکنیم و به شما خبر نمیرسیم اگر خارج نشده باشه و آوردن صلح به افغانستان. استاد افغانی در همون ملاقات از همین سر میکردن که شما با این سرزمین جنگ آورده اکنون صلح بیارید. من به ایشان بعد از مجلس میگفتم که چگونه صلح بیارن که اینها در وطن خودشان صلح ایجاد کردن نمیتونن. دیر شده برای این کار. بعد ملاقات را پای هم گذراندیم و بلا فاصله در وزارت امور خارجه من همراهشان رفتم دیگر گفتم که همه خیلی یعنی که اینا مرد هستن، هرچی که پیمان باشن همون عملی میکنن، یعنی که خروج اردوی شوروی به خلل نمیرسونن، یعنی که فیر نمیکنن، هیچ کار نمیکنن و اون چیزی که آینده همکاری میکرده باشه شوروی با اینا ما همینا قرارداد کنیم. بعد از این ملاقات با استاد ربانی در ملاقات‌های تهران، در کابل، در تاجیکستان، در همه ملاقات‌هاشون من شریک بودم، همراه بودم. یعنی که هم تجربه‌ای که داشتم در امور بین‌المللی، صلح و رضایت و وحدت ملی میگم، این چیزها را من آگاهی داشتم، یعنی میدانستم از روی کسب و کاری که تجربه زیاد داشتم. در همه برایشان حضور داشتم. من در یک چیز در عجب شدم که چیزی مردی ساده بود با همه دانش و خردمندی و وقتی که من گسیل میکردم از میدان هوایی شرمیه تهران، هر کدامشان به سمت‌های گوناگون پرواز کردن، در یک سمت نه. و دوستان ربانی گفتم که بیایید به شوروی پاش میخورد، شما همراه ما میرید. گفتم که اگر من روم اگر دوباره بعد از این شما آمده نمیتونید. با این سادگی گفتم که من اونقدر حجت مخفی در دست من است که من روم چی تعبیر میشه دیگه، میگه نسخه‌اش برد است و همه بزرگیشون با ساده هم بودن. عجیب است کاری جهان. افغانستان، آزادی افغانستان به همت رهبری تاجیکستان و مردم تاجیکستان ارتباط ناگسستنی دارد. حقیقتی است که اگر شما نمی بودید تمام دنیا ما را جواب داده بود و همگی ناامید شده بودند. کشوری که افغانها را در آغوش خود جای داد و تا به آخر حمایه کرد و یک لحظه هم در حمایه خود سستی و ضعف از خود نشان نداد، تاجیکستان به رهبری جناب عالی امام رحمه و گسترش فرهنگ اسلامی افتخارات بزرگ به جا گذاشته است.